فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و ادب خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم، در برنامه‌ای که تقدیم حضورتون میشه با عنوان نیایش و ستایش، باز هم با هم آیاتی از قرآن کریم رو در این باب بررسی میکنیم و نگاهی میندازیم. هرچی بگیم از قرآن کریم در این باب کم گفتیم، چون کل قرآن از این موضوع بیرون نیست. هر جای قرآن رو باز کنیم یا ستایش رب ذوالجلال هست یا نیایش پروردگار متعال هست. حقیقت نیازهای ما وجود داره که باید ما بشناسیم و در برای رسیدن به اونها سعی و تلاش بکنیم و جایگاه مقام پروردگار متعال یادآور میشه که باید ما بشناسیم و در سعی و تلاش باشیم که این مقام و جایگاه رو از یاد نبریم. در مقابل این مقام و جایگاه انجام وظیفه کنیم. در این میان گفتیم که قرآن کریم از ابتدا با ستایش و نیایش آغاز میشه و خاتمش هم باز با ستایش و نیایش اختتام پیدا میکنه. اگرچه گفتیم کلش ستایش و نیایش هست، ولی در ابتدا و انتها جامع ترین الفاظ ستایش و نیایش رو برامون آورده، نه مقتضای ستایش و نیایش رو. چون اونچه که مرتبط با آخرت و عاقبت و نهایت امور هست و عبادت هست مقتضای ستایش و نیایش هست. تقاضایی که در ستایش ما و نیایش ما وجود داره اینه که ما عبادت بکنیم، بندگی الله رو بکنیم و نهایت و عاقبت رو مد نظر قرار بدیم. عبادت، عمل عبادی با نیت عقبا نهایی، عمل عبادی با اراده نهایی، نهایت امور و مسیری که ما به سمت او داریم میریم و برامون تعیین شده است. الله متعال برامون اون مسیر رو تعیین کرده. سوره‌ای که در این برنامه باز هم در همین باب بهش نگاهی خواهیم انداخت، آیاتی از سوره فلق است. نهایت قرآن کریم در آخر قرآن کریم که این بخش قرآن که خاتمه قرآن هست سوره های کوتاهی داره و این سوره های کوتاه با کمال اختصار برامون همچون تابلوهای مختصر ولی پرمعنا و مفید مسیر زندگیمون رو تعیین میکنن و برامون راه رو نشون میدن. اون چی که باید رعایت بکنیم و احتیاط بکنیم و در نظر بگیریم رو برامون تذکر میدن. در سوره از این سوره ها، این سوره های کوتاه برای این نیست که ما از بار و سنگینی سوره های طولانی خلاص بشیم. اگرچه واقعا سهولتی هست برای کسانی که نمیتونن سوره های بزرگ حفظ کنن، نمیتونن سوره های بزرگ رو بخونن یا قدرت خوندن رو ندارن یا قدرت حفظ کردن رو ندارن. در این سوره ها مختصر اون چی که در سوره های طولانی وجود داره در این سوره ها نهفته هست. نعمت الهی و رحمت پروردگار متعال بر مخلوقش هست، ولی باید از یاد نبریم که به همون اندازه که این سوره ها کوتاه هست به همون اندازه عمیق و دقیق هست، به همون اندازه نیاز به تأمل و تدبر بیشتر داره. سوره فلق از ابتدای سوره که با نام فلق آغاز میشه، درش نیایشی هست که با پناه خواستن تعبیر میشه. قل اعوذ برب الفلق.
استعاذه یا پناه خواستن از الله متعال یکی از عناوینی هست که در ضمن نیایش های روزمره از اهمیت خاصی برخوردار است. ما در زندگی خودمون به طور طبیعی در معرض آسیب‌های متعدد قرار داریم. به طور طبیعی در معرض آفت‌های مختلف قرار داریم. خیلی موارد برای پیشگیری احتیاطات لازم رو به عمل میاریم. در بحث بیماری ها ما قبل از درمان پیشگیری داریم و برای پیشگیری بهداشت رو رعایت میکنیم، بهداشت محیط زیست، بهداشت خوراک، بهداشت نوشیدنی ها و به همین صورت تمام اموری که مرتبط با بهداشت هست رو رعایت میکنیم. به هدفمون این هست که ما بتونیم با رعایت بهداشت پیشگیری قبل از درمان رو که مهمتر از درمان هست رو اعمال بکنیم. پناه خواستن به درگاه الهی نوعی پیشگیری هست قبل از درمان، ولی در عین حال که پیشگیری هست درمان هم هست. از چه چیزی درمان هست و پیشگیری از چه چیزی هست؟ دو سوره فلق و ناس برامون مواردی از درمان یا پیشگیری رو میاره که در زندگی ما بهش شاید توجه کمتر داشته باشیم، شاید بهش اهمیت کمتری بدیم. تمام اون چی که ما در شبانه روز باش مواجه هستیم یک بعد منفی داره. هر چیزی. دقت کنید، یک جرعه آبی که شما می نوشید، یک جرعه آبی که شما می نوشید، حیات انسان با این آب قائم هست. حیات انسان، زندگی انسان با این آب قائم هست. اگر این آب به بدن انسان نرسه با مدت زمان کوتاهی از بین میره. خیلی تحمل کنه 4 روز تحمل میکنه. ولی همین آب اگر به جای اینکه وارد دستگاه گوارشتون بشه از طریق مری، وارد شش و دستگاه تنفس بشه، همین کشنده است. یعنی یک لحظه ساده ای اگر شما متوجه نشید و مثلا حرف بزنید و قسمت ورودی شش باز باشه و آب داخل اون بره، همون کافی است که انسان رو از پای در میاره. یک نمونه ساده است. شاید برای خیلی اتفاق افتاده که دچار این مشکل شدن، البته خب شاید به مرگ منتهی نشده، ولی خب بالاخره احساس کردن که واقعا چیزی بسیار خطرناکی است. در هر چیزی میتونه یک بعد منفی وجود داشته باشه. در هر چیزی. ما داریم غذایی رو میخوریم، تا چقدر میتونیم این غذا رو زیر ذره‌بین آزمایشگاه قرار بدیم که چقدر در داخل این غذا میکروب هست؟ نمیتونیم. رعایت میکنیم تا جایی که بتونیم، یعنی در پیشگیری، ولی آیا میتونیم در هر غذایی بیایم این غذا رو زیر میکروسکوپ قرار بدیم و میکروب هاشو تشخیص بدیم میکروبی هست یا نیست؟ این کار غیر ممکن هست. این یک بخشی هست که با آزمایشگاه و امکانات آزمایشگاهی میشه اینها رو تشخیص داد و دید، ولی یک بخشی هست که نمیشه دید. ما چیزی داریم به نام حسد و در نتیجه این حسد تأثیر چشم یا نظر انسان روی کسی دیگه. شاید خیلی ها این تجربه رو کردیم، ولی علم چیزی نمیتونه در این باب بگه، چون از حیطه آزمایشگاه و تجربه علمی این قضیه بیرون هست، ولی واقعیت داره.
و در دنیا خیلی چیزا داریم که نمیشه براش تفسیر علمی در آورد که این قضیه چی هست. خواب انسان یک واقعیت هست. خیلی چیزا رو شما از طریق خواب تشخیص بدین در آینده میخواد اتفاق بیفته. علم براش هیچ گونه تفسیری نداره که این چطوری به چه صورت آینده ای که اتفاق نیفتاده براتون ترسیم میشه. و از این اونها زیاد هست. قرآن کریم برامون یه سری مسائلی رو اضافه بر اموری که قابل تجربه هست میاره که این مسائل در ضمن عالم غیب نسبت به ما هست، به برای الله متعال که عنده مفاتیح الغیب هست، اون که براش خودش خالق همه هستی هست و خالق غیب و آشکار هست، در اون چیزی پنهان نیست. ان الله لا يخفى عليه شيء في الارض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء. قرآن کریم در این سوره قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق و من شر غاسق اذا وقب و من شر النفاثات في العقد و من شر حاسد اذا حسد. به ما آموزش میده که چطوری بیاییم از این گونه آفتها و از این گونه آسیبهایی که وجود دارن ولی متوجهش نیستیم، تأثیر گذار هستن ولی به تأثیر اون اهمیتی نمیدیم، چطوری به اونها اهمیت بدیم و براشون حساب باز کنیم. حضرت عقبه ابن عامر میگن که قال لقيت رسول الله صلی الله علیه و سلم فقال لي یا عقبه ابن عامر، میگه پیامبر صلی الله علیه و سلم رو با پیامبر برخورد کردم در مسیری که پیامبر گفتن که یا عقبه ابن عامر الا اعلمك صورا ما انزلت في التوراة ولا في الزبور ولا في الانجیل. آیا نمیخوای که به تو سوره هایی رو یاد بدم که نه در تورات اومده، نه در انجیل اومده، نه در زبور اومده، ولا فی الفرقان مثلهن، و نه در قرآن مثل اینها اومده. یعنی امتیاز دارن، امتیاز خاصی برای اینها قائل است. لا یأتین علیک لیلة الا قرأتهن فیها، هیچ شبی بر تو نگذره مگر اونها رو بخونی. چی میشه؟ اینا اون سوره ها چی هستن؟ گفتن که قل هو الله احد و قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس. قال عقبة فما اتت علی لیلة الا قرأتهن فیها، میگه هیچ شبی نگذشت مگر این سوره ها رو من خوندن و بعد از این امر پیامبر رو هیچگاه ترک نکردن. دقت کنید درش هم ستایش هست هم نیایش هست، در هر سه سوره. این سنت نبوی برامون مطلب مهمی که در برداره این هست که اگر بخوایم در امان باشیم از آسیب‌هایی که پنهان هست، در امان باشیم از آسیب‌های پنهان جهان آفرینش، باید ما به الله متعال پناه ببریم بعد از سعی و تلاشی که خودمون در موارد مختلف در این باب میکنیم. با قرآن خوندن این سوره ها قل اعوذ برب الفلق، پناه میبرم به اللهی که گشایش دهنده است. فلق در واقع به گشایش دادن یا باز کردن اطلاق میشه، ولی به طور دقیق به فلق صبح یا به گشایش روشنی صبح بیشتر از هر مصداقی براش کاربرد دارن در زبان عربی. یعنی اون اللهی که
پنهانها رو روشن میکنه، آشکار میکنه. تاریکی پناهگاه هست برای هر آسیب رسانی. در تاریکی دزد کار خودش میکنه، حیوانات درنده وحشی به فعالیت میفتن، حشرات موذی به فعالیت میفتن. تاریکی پوششی هست، پناهی هست برای خیلی از آسیب رساننده ها. اگرچه در ذات خودش تاریکی یک دنیایی هست از انرژی که انسان نیاز به اون داره، ولی در عین حال همون تاریکی که انسان بهش نیاز داره و در سایه اون تاریکی نیازهای خیلی از غدد جسم ما برآورده میشه، همون تاریکی پوششی میشه برای آسیب دیدن یا آسیب رسیدن به انسان از جهتهای مختلف. اینجا گفتیم که اون پروردگاری که این تاریکی رو ایجاد کرده و در عین حال که این تاریکی رو در خدمت ما قرار داده که ما ازش بهره بگیریم، در عین حال خیلی ها ازش سوء استفاده هم میکنن، ما به او پناهی بریم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، از شر هر چیزی که آفریده هست. گفتیم هر موجودی میتونه شر داشته باشه، هر موجودی، هر چیزی که برای اون مفید هست میتونه جنبه مضری هم داشته باشه. مثالش گفتیم از آب که مفیدتر در زندگی وجود نداره، ولی همون میتونه برای اون مضر باشه. همون آب غرق کننده است، در همون آب انسان غرق بشه میمیره. همون آب، همون خونه ای که پناهگاه انسان هست از سرما و گرما، همون خونه ریزش بکنه خوب انسان زیرش میمیره. همون فرزندی که براش زحمت میکشی، براش سعی و تلاش میکنی، کل زندگی خودت رو براش هزینه میکنی، همون میتونه دشمنت بشه، همون میتونه موجبات فلاکت و سختی و مشکلات رو برات ایجاد بکنه، آرامش رو ازت بگیره. همون مالی که میتونه برات آسایش آور باشه، همون مال میتونه سبب فتنه های زیادی بشه. در نتیجه میگیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، از شر تمام اون چیزایی که الله متعال اونها رو آفریده که میتونه ما آسیب برسونه. و این سوره رو با 2 سوره ناس و اخلاص پیامبر صلی الله علیه و سلم وقت خواب میخوندن و بدن مبارک خودشون وقتی لمس میکردن به دست خودشون رو، تا اینکه محفوظ بمونن. و به همین صورت سنتی هست که باید ما هم رعایتش کنیم. از الله متعال میخوایم که همه ما رو از شر همه بلیات محفوظ نگه بداره. الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.